قتل‌های هدفمند، اعدام‌های علنی. همایون دلشاد افسر نظامی پیشین به طور مرموز کشته شد. پژوهشگر آمریکایی: جبهه مقاومت ملی تنها گزینه موجود در برابر تروریسم در افغانستان است. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام، وقتتان بخیر. به یکی از ویدیوهای دیگر از این کانال خوش آمدید. تقاضا میکنیم تا پایان ویدیو با ما همراه بوده و این کانال را نیز سابسکرایب کنید. پژوهشگر آمریکایی: جبهه مقاومت ملی تنها گزینه موجود در برابر تروریسم در افغانستان است. یک پژوهشگر آمریکایی در مقاله درباره وضعیت روان افغانستان پرداخته و جبهه مقاومت ملی را تنها گزینه موجود در برابر تروریسم در این کشور دانسته است. به گزارش اسپاتنیک و نقل از آماج، مایکل روبین، پژوهشگر آمریکایی، در مقاله به نشنل انترست درباره وضعیت روان افغانستان پرداخته. به باور آقای روبین، جبهه مقاومت ملی بر رهبری احمد مسعود تنها گزینه موجود در برابر تروریسم به افغانستان می باشد. روبین تصریح کرده است که طالبان با القاعده پیوند ناگسستنی دارند و خواست این که طالبان با القاعده بجنگد مثل خواست جنگ برادر با برادر است. به باور آقای روبین، آرامش کنونی افغانستان فریبنده بوده و حقیقت این است که افغانستان همیشه در طول زمستان آرامتر بوده، اما گروه های تروریستی چون طالبان، القاعده و داعش نفوذ خود را در سراسر افغانستان گسترانیده است. او میگوید که همکاری ایالات متحده با جبهه مقاومت ملی در مبارزه با تروریسم بهتر از حمایت کورکورانه از طالبان است. متهم شدن طالبان به اعدام 72 نفر توسط سازمان ملل. به گزارش اسپاتنیک و نقل از رسانه ها، آنا النشیف، معاون رئیس حقوق بشر سازمان ملل، اعلام کرده ادعاهای موثق درباره کشته شدن بیش از 100 نفر در افغانستان از زمان روی کار آمدن طالبان در این کشور در ماه آگوست سال جاری در دست طالبان که بر اساس آن دست کم 72 مورد این اعدام‌های غیرقانونی توسط طالبان صورت گرفته است موجود است. وی افزود: مردم افغانستان امروز با یک بحران عمیق انسانی مواجه هستند و اقتصاد این کشور به دلیل فروپاشی سیستم بانکی و بحران شدید نقدینگی تا حد زیاد فلج شده است. النشیف هشدار داد که با آمدن فصل زمستان مردم افغانستان با فقر و گرسنگی شدید روبرو هستند. وی با بیان این که وضعیت خدمات بهداشتی و درمانی در این کشور بسیار وخیم است گفت: گزارش ها حاکی از آن است که برخی خانواده ها از شدت فقر فرزندان خود را می فروشند. النشیف تصریح کرد: علیرغم عفو عمومی اعلام شده از سوی طالبان پس از 15 آگوست، اعدام های غیرقانونی در سراسر افغانستان ادامه دارد و این مسئله نگران کننده است. در برخی موارد اجساد در معرض دید عموم قرار می گرفت. این باعث اشاعه طرز در بین مردم شده است. النشیف با بیان این که در حمله طالبان به اعضای داعش خراسان در آستان ننگرهار دست کم 50 نفر به صورت غیرقانونی اعدام شدند گفت: گزارش های مبنی بر این که اجساد افرادی که به دار آویخته و به طور وحشیانه به شکل سر بریدند در ملأ عام به نمایش گذاشته شده در دست داریم. خبرگزاری رها: قتل‌های هدفمند، همایون دلشاد افسر نظامی پیشین به طور مرموزه کشته شد. بر اساس گزارش‌های مردمی، جکرن همایون دلشاد در نظام پیشین مسئول مالی لوای ارتش در کندوز بود که اما پس از سقوط دولت تا چند پیش خانه‌نشین بود. منابع علاوه کردند که حدود 2 هفته پیش طالبان از او خواستند که وظیفه‌اش بازگردد، اما او پس از چند روز ناپدید می‌گردد. همکنون گفته می شود که جنازه وی در یکی از شفاخانه های ولایت کندوز پیدا شده است. او باشنده اصلی ولسوالی امام صاحب ولایت کندوز بود و قبل از سقوط نظام پیشین ازدواج کرده بود. از مقام های طالبان در این خصوص پرسیدم اما هیچ پاسخی ارائه نکردند. اخیراً قتل های هدفمند در سطح کشور به شدت افزایش یافته است. هفته گذشته آمریکا و چند کشور اروپایی در یک اعلامیه مشترک به طالبان هشدار دادند که آمار ناپدید شدگان و کشتار نظامیان پیشین
افزایش یافته است و چنانچه ثابت گردد که طالبان در این قتل‌ها دست دارند به عنوان ناقض حقوق بشر شناخته خواهند شد. عبدالقهار بلخی سخنگوی وزارت خارجه طالبان اما به این هشدارها واکنش نشان داد و گفت که امارت اسلامی طالبان متعهد به عفو عمومی اعلام شده می باشد. تشکر از توجهتان. تا درود دیگر، بدرود.